اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. امام علی علیه السلام میفرماید که گناه نکدو آسانتر از توبه کدو هسته. بسیاری از افرادها وقتی گناهمونه امکان داره که از خاطر بعضی از گناهها توفیق توبه سلب شون از گیرشی، یعنی اصلا توفیق بلاو نشنه که توبه کنه. لذا انسان در مرحله اول کوشش کنه که دیگه ما گناه نمونم. اجزانی من ای جوانی عزیز، اگر تو در فیلم های عادت کده که فیلم های پورنو، فیلم های غلط را توخ کنی دیگه و میگه که ما شب قدر توبه مونم یا در روز عرفه توبه مونم، دیگه بسیار سخت است. امکان داره که تو دو تا وقت زنده نمونی، تا ممکنه که گو مسئله پیش باید که اصلا تو توبه نکنی. بایی از امی شب امی لحظه ای که شما مر گوش مونین یا ما درو تقریر مونم درو مطالب پیش مونم، بیا یک اراده کنی، اراده مستحکم، اراده مضبوط که دیگه ما گناه نمونم. واقعا ما منتظر از این نباشیم که ما شیعه هستم بزود ما توبه مونم، ما اهل بیتی هستم. نه زنی من، گفتن که است کافی نیست، بلکه برای شیعه گفتو این شیعه بودو، بلکه باید از زندگی خود گناه را ما حذف کنیم، گناه را باید دیلیت کنیم. امیتا که شبها کوتاه مشه، بعضی اوقات بعضی از ماها مو باید گناه را یک کست باید از من دایری خو، از من زندگی خو باید کم کنیم. ای کاش مو بفهمیم، ای کاش مو متوجه شونیم که لبخند و تبسم مهدی فاطمه از هر شیرینی شیرین تر است و او تیم که است مومیتنی حضرت امام زمان علیه السلام را در زبان مبارک شی، در لبهای مبارک شی تبسم ایجاد کنی که ما شما گناه نکنیم. با گناه نکدو دل امام زمان را مشات مونیم، لیکن اگر گناه کدیم ممکن امام را آزرده کنیم و چی بدبخت ترین وقت است و وقتی که ما کد گناهی خو امام زمان علیه السلام را ما آزرده کنیم. پروردگار عالم مر توفیق بده که ما آهسته آهسته زندگی خو گناه را ختم کنیم. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.